صحیفه تاجیکان در آینه تاریخ از روی اثر پیشوای ملت محترم امام علی رحمان تهیه می گردد. تاریخ را برای آن می آموزیم که از سرگذشت پر افتخار و عبرت آموز نیاگان آگاه شویم، سبق گیریم و این دانش ها را در ترتیب دادن نقشه معینی رشد امروز و فردای دولت و ملت کاربست نماییم. ادامه صحیفه تاجیکان در آینه تاریخ. باب 4: سلسله تورانیان و احیای دولتداری و تمدن آریایی. احیای تمدن آریایی و کاهش نفوذ الینی ها در عهد اشکانیان پارت. تمدن آریایی و نظام دولتداری هخامنشیان با وجود همه برد و باختهایش در طول بیشتر از 2 عصر در جهان عهد قدیم چی در مشرق و چی در مغرب به خود نظیر نداشت. در امپری بزرگ هخامنشیان مقام و مرتبه آریایی ها خیلی بالا رفته. تمدن آریایی در بین خلقیت های مختلف علل خصوص قوم و قبیله های آریایی نژاد سرزمین شرق نزدیک و آسیای میانه شهرت بی اندازه یافت. قرابت عنصرهای نژادی، انگیزه های همسان اتنیکی، عمومیت زبانی، همرنگی رسم و آیین و مذهب و اخلاق، نهایت مرزهای مشترک جغرافی، مرکزیت یگانه دولتداری و تقدیر عمومی تاریخی، گسترش رابطه های اقتصادی و فرهنگی قوم های آریایی را در عهد هخامنشیان باز هم به همدیگر نزدیکتر و استوارتر و متحدتر می ساخت. ولی روند تاریخ طرز صورت گرفت که بعد اصطلاح اسکندر مقدونی و به سر قدرت آمدن سلاله سلجوکیان، چنان که در بابهای بالای دیدیم، نفوذ تمدن آریایی کاهیده جای خود را به تمدن الینی داد. در عهد سلجوکیان مقام و افضلیت فرهنگ آریایی رو به تنزل آورده، تمدن یونانی آهسته آهسته جای آن را ضبط نمود. تمدن الینی تحت وصایت و پشتیبانی حاکمان و دولتداران اجنبی قرار داشته، برابر استوار گردیدن مقام مقدونیان و جاری نمودن رسم الخط یونانی در کارگزاری دولتی، نفوذ فرهنگ الینی نیز می افزود. اسکندر مقدونی که قلمرو پهناور دولت هخامنشیان از جمله باختر و سغد و ماورای پارت را در هیئت خود متحد ساخته بود، می‌خواست ضمن گسترش غایه‌های الینیسم تمدن شرق و غرب را با هم آمیزش دهد. اما آمیزش تمدن الینی با تمدن آریایی بعد مرگ اسکندر ناتمام مانده. سینتز مدنیت یونانی با مدنیت خلقیت‌های شرق در عهد سلجوکیان ادامه یافت. با وجود نفوذ الینیسم، تأثیر دو جانبه تمدن آریایی و یونانی در زمان تأسیس یابی و انکشاف دولت یونانی اساسی باختر قوت گرفته. از انگیزش و برخوردارهای افکار اعتقادی و فلسفی، عنصرهای مختلف صنعت و دستاوردهای آثار فرهنگی یکدیگر بهره می‌برداشتند. میتوان گفت که دولت یونانی اساسی باختر در طول قریب 1.5 عصر چون پل بود که عنصرهای تمدن آریایی و الینی را با هم آمیزش داده، آن را به زینه‌های بلند پیشروی رسانید. در عهد دولت یونانی اساسی باختر حدودهای تجارت و رابطه‌های اقتصادی و فرهنگی ممالک شرق و غرب وسعت یافته. شاهراه ابریشم از ماورای چین و قلمرو هند توسط مرزهای باختر و سغد تا کناره‌های یونان زمین و کشورهای دیگر اروپا رفته رسید. در سر گهواره تمدن آریایی بعد سرابانی امپریای ابرقدرت هخامنشیان، پارس در قطار دولت یونانی اساسی باختر باز یک وارث کاملا نو، سلاله اشکانیان پارت آمدند که اصل نسب آنها به آریایی‌های تورانی منسوب بود. همین طریق بعد به سر قدرت آمدن پارت‌ها، سلسله دولتداری آریایی از دست آریایی‌های ایرانی به آریایی‌های تورانی گذشته، تشبث گسترش آیین دولتداری و پشتیبانی تمدن آریایی بر دوش قوم و قبیله‌های تورانی می‌افتاد و آریایی‌های تورانی که در شریان آنها خون گرم سکایی جاری بود، چون قوم‌های جوان و تازه‌دم پرخاشجوی، کشورکشا و قدرت طلب غیر از دولت پارت باز به امپریای بزرگ کوشانیان و هیتالیان بنیاد گذاشتند. دولت قدیمه فرغانه، دوان و
канғӯй низ чун давлату кишвари овозадори сакоиҳо шӯҳрат ёфтанд. Портҳо ё худ парфиягиҳо ба саҳнаи таърих яку якбора падид наомаданд, балки дар қатори дигар қавмҳои ориёӣ дар моварои Турон дар қисмати ҷанубӣ ва ҷануби шарқии баҳри Хазар ва моварои руди Омӯю сир зиндагии нимкӯчманчигию ниммуқимӣ ба сар мебурданд. роҷеъ ба ин мардум порт аз чӣ нажоде буданд, муддатҳо мобайни уламои илми таърих ва муҳаққиқин ихтилоф буд. баъзе онҳоро аз нажоди орионӣ ва бархе аз нажоди афсар, чинӣ ва муғул медонистанд ва иддаe ҳам аз ихтилоти ҳарду, валекин ахиран ақидаи аксар аз уламо бар ин шудааст, ки портиҳо аз ориониҳои эронӣ буданд, вале чун бо сагҳо ҳамҷаворӣ ва омезиш доштанд, одоту ахлоқ ва мазҳаби сагҳо дар онҳо асар карда буд. саҳифаи тоҷикон дар оинаи таърих идома дорад.